ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، پدیده‌ای به قدمت تشریف انسان در مهبط تن، حالتی که فرد به یک باره از کالبد برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به منزل جسم باز می گردد. برای شنیدن از تجربه گران نزدیک به مرگ سفرها باید بر این گوی خاکی تا باز بشنویم از ورای قفسهای نفس و باز به یاد آریم که از کجاییم، در کجاییم و به کجا. هم سخن این بار هم سفری است از میهنجان زاهدان که چشم براهیم تا بگوید از آن نگاهبان که شیشه جان را در بغل سنگ نگه می دارد. همو که پنجره های شب زده خانه هامان روشن است به پژداب نور مهربانیش. من نرجسم اربابی، 4 تا بچه دارم، اهل زاهدانم، دبیرم. همسرم با توجه به بیماری من وقتی که من به زاهدان انتقال پیدا کردم خودشون بازنشست کردن و خب اوایل که بنده خدا مراقبت از منو به عهده داشت، ولی الان روزمرگی های قشنگی داریم. صبح کنار هم میشینیم، چای میخوریم، حرف میزنیم، نهار رو با هم آماده میکنیم. بعد از ظهر که میشه به گلا رسیدگی میکنیم. من خودم خیلی به شخصه به گل و گیاه علاقه دارم. قدم میزنیم با هم دیگه، با بچه ها هستیم، با دوقلوامون بیشتر. خدا شکر خیلی راضیم الان از این شرایط، اینکه کنار همسرم تو خونه هستم. روزای خوبیه، من راضیم، خدا رو شکر. سرکار خانم اربابی، چه اتفاقی افتاد؟ من از تقریبا سال 400 میتونم بگم از دی آذر ماهش رو دقیق یادم نیست، یه مشکل دندون برام پیش اومد. بعد رفتم دندون پزشکی، دندونم درد میکرد. دکتر برای من اینو گفت باید عصب کشی بشه، عکس گرفت و کارهایی که حالا روالشه که باید انجام بدم. دندون من کشیده شد و من یه 10 دقیقه دراز کشیدم و بعد اومدم و توی ماشین که اومدیم، موقعی که تو ماشین نشستیم من به همسرم گفتم که محمد آقا من خیلی حالم بده، احساس میکنم اصلا یه ضعف خیلی بدی گرفتم. ما داشتیم تو مسیر با هم میرفتیم که در این بین من همینجوری داشتم باهاش صحبت میکردم، کنار دستم رو نگاه کردم، دیدم اصلا خانمم که بیهوش که میشم. خب منو میرسونه نزدیکترین درمونگاهی که حالا
به خودش بوده، یعنی دیگه مکان به اون مکانی که ما بودیم نزدیکترین درمونگاه منو میرسونه. آمپولی نزدن، در حینی که داشتن آمپول میزنن تشنجا شروع شد. با اینکه مداوم شد تشنجاش، اینا دیگه همونجا پزشک اون درمانگاه زنگ زد به اورژانس اومد بردش به بیمارستان حالا تخصصی اون شهرمون زاهدان. خب انتقالش دادن به بخش آی سی او که حالا خب اون زمان خوشبختانه یه شب تو آی سی او بود، روز بعد حال عمومیش بهتر شد. به من دارو دادن و اتفاقا من خوب شدم، مشکل خاصی نداشتم، سر کارم میرفتم، روال قبلی زندگیمو در پیش گرفته بودم تا اینکه من دقیقاً چیزی که یاد خودم هست تیر ماه 1402 من تایم مرخصی فصلی من بود. یکی دو روز از تایم مرخصیم که گذشته بود و تو خونه بودم، بعد از ظهر بود، من اتفاقا حموم رفته بودم، اومدم داشتم موهامو خوش میکردم، دخترمو صدا کردم، دخترم 13 سالشه، این دو قلوها 13 سالشونه. بعد گفتم مامان بیا اینجا شما موها منو به سشوار بگیر که من احساس میکنم حالم خوب نیست، سرم درد میکنه. مامانم انگار تو حال خودشون نبودن و هی میگفتن که درساتون رو خوندین، با اینکه تابستون بودا و یا میگفتن کتابا کجاست، دفترا کجاست، و حالا ما هرچی جوابشون رو میدادیم باز دل میزدن به دیوار. بعد دخترم گفت مامان دراز بکش، گفتم نه موهامو خوش کن بعد دراز میکشم. و من آخرین چیزی که یادم هست همینه، تا اینکه من خودم رو توی ارتفاع دیدم، خودم رو توی ارتفاع که دیدم یه حس سبکی خیلی زیادی داشتم و خب چون من بالا بودم یهویی خیلی بهت زده شدم، یه بهت زیادی به من دست داد، یعنی اصلا شوکه شدم چرا بالام. اولین کاری که کردم نگاه کردم بدنم، دست و پام چجوریه، و من چیزی که دیدم نه دستی بود نه پایی بود نه بدنی بود، هیچی نبود، یعنی من هیچی از خودم رو نمیدیدم، ولی یعنی این قابلیت رو داشتم که ببینم، حتی سرم رو احساس نمی کردم اصلا. ما نمیتونم چجوری حالا بیانش بکنم، ما در حالت معمول سنگینی سرمون رو روی بدنمون احساس میکنیم، ولی اونجا اصلا همچین حالتی نداشتم من. و خب چون دچار بهت شده بودم خب اطرافم رو شروع کردم نگاه کردن و چیزی که من اونجا دیدم سه طرف من دیوار بود، دیوارهای سفید. من همینجا یه توضیح بدم که توی این حالا جریاناتی که پیش میاد رنگ هایی که من دارم توصیف میکنم اصلا شبیه رنگ هایی که ما توی این دنیا داریم میبینیم نیست. یعنی حتی شما بگید یه سفید بسیار زیبا توی این دنیا، نه اصلا اون سفیدی که من دیدم قابل قیاس با سفید اینجا نیست. من انتها و ابتدای دیوار رو نمیدیدم، یعنی نمیدونستم که این دیوار از کجا شروع شده داره به کجا ختم میشه، فقط میدونستم که سه طرفم دیوار سفیده و روبروم دقیقاً یه حالت مثل بگم جاده، مثل یه راه بود که تا انتها، یعنی من انتهایی براش نمیدیدم و رنگی هم که داشت یه حالت مه بسیار زیبایی داشت. یعنی من وقتی چشمم افتاد بهش یه حس خیلی آرامشی بهم دست داد. ولی خب من به خاطر فضا و مکانی که بودم این شوکه خیلی برام عجیب بود. از یعنی بگم چند دقیقه نمیتونم بگم، چون توی اون فضا زمان معنی نداشت.
توی اون فضا چون من دچار شوک شده بودم، بعد این حالت جسم خودم و که خب این حالتی که بودم توش، بعد دست و پا و بدنم نبود دیگه، درک نمی کردم اینو، اصلا نترسیده بودم. یعنی من اینقدر قشنگ الان میتونم اینو حتی ببینم وقتی چشمو میبندم، اصلا نترسیده بودم که اینجوری هستم، ولی شوک زده شده بودم. یعنی برام تعجب انگیز بود. من از یک مقدار حالا که گذشت، یه زمانی که گذشت، یک صدایی از سمت راست من شروع به صحبت کردن کرد. اجازه میفرمایید بله. بین صدا و ندا یه تمایزی قائل بشیم و بعد بفرمایید صدا بود یا ندا؟ صدا چیزی هست که اگه من با گوشم گوش رو میشنویم، بگیرم، ولی من نه، با گوش نمیشنیدم، من میفهمیدم، حرفاش رو درک میکردم، ولی مثل صداهایی که ما صحبت میکنیم که با گوش شنیده میشه اصلا اینجوری یعنی نبود. اگه گوشتون رو میگرفتین بازم میشنیدین؟ بله من میشنیدم. پس صدا نبود. بله ندا بود. یه ندایی بود و این ندایی که حالا با من صحبت میکرد یه صدای مرد جوونی بود، شاید 30 خورده سن سال. یعنی من از صداش اینجوری متوجه شدم، حالا از همون چیزی که درک میکردم، و خیلی هم زیبا بود. یعنی لحظه‌ای که شروع کرد با من صحبت کردن، من یه حس آرامش خیلی خوبی گرفتم. از اینکه یه صدای غریبه بله میشنم. آره میشنیدم، و اینکه خب اینجا احساس کردم من تنها نیستم. و خب من پرسیدم چرا اینجوریم، یعنی اون حالت بهتی که داشتم خب خیلی برام جای سوال بود. این ندا به من گفت که ببین مثل یه لیوان، یعنی قشنگ مثالی که برام من زد همین بود. گفت ببین مثل یه لیوان آبی که توی آفتاب بگیریم که بخار بشه و یه چند قطره آخرش بمونه، تو در اون حالت قرار داری. اینقدر این مثالش برای من واضح بود، من دقیقا اون لحظه فهمیدم که من بین مرگ و زندگیم و هرچی هست جسم من چیزی ازش باقی نمونه، یعنی جسم من حال خوبی نداره و اینی که اینجاست جسم نیست. یعنی قشنگ متوجه شدم اینو. دیگه من از اینجا به بعد میدونستم که جایی که هستم دنیایی که قبلا بودم نیست. اینقدر اونجا مکان و زمان با اینجا فرق داره که آدم قشنگ متوجه میشه که این دنیا نیست و خوابم نیست. من یه چیزی آقای موزون همینجا براتون بگم، من برنامه شما رو نگاه نمی کردم تا کی؟ تا هیچ وقت. یعنی تا الان. تا همیشه؟ بله تا همیشه نگاه نمی کردم. نه اینکه حالا من یعنی الان که اینجا هستید هنوزم ندیدین برنامه؟ نه من هنوزم ندیدم برنامه هنوزم شما. ندیدین؟ نه خیر ندیدم. خدا رو شکر. من برنامه شما رو اصلا نگاه نمی کردم. شاهدم خیلی دارم، یعنی اطرافیانم، همسرم و خب خیلی شواهد دیگه، داداشم، خانمش. این که عرض میکنم خدا رو شکر از این جهت که ذهن شما کاملا دست نخورده و همونی که تجربه خودتون هست. بله بله دقیقا. من حتی بعد از این اتفاقم حتی اصلا دنبال برنامه شما نرفتم که نگاه بکنم اینو. و من از اینجا که برید میبینید. بله دیگه از اینجا که تموم بشم ان شاء الله من خواهش میکنم حداقل برنامه خودتون رو ببینید. بله نه اصلا برنامه شما رو دیگه میبینم. یه چیز دیگه هم بگم که هیچ وقت، شاید هیچ وقت فکر نمی کردم برای خود من همچین تجربه پیش بیاد و من اینجا بشینم روبروی شما و تجربه‌مو تعریف بکنم. واقعا یعنی شاید 1000% هم این احتمالو من نمیدادم. من از اینجا که خارج شدم یه جایی رفتم که انگار هوا گرگومیش بود، یعنی مثل دمدمای غروب، این حالتی بود. نه این دمدمای غروب خودمون، یعنی رنگ هوا با اینجا فرق داشت. و به من این صدایی که همراه من بود به من گفت که
اینجا توقف داری. اگر که این مرحله رو رد نکنی دیگه همینجا موندی و نمیتونی نه برگردی به عقب نه بری جلو. و خب من اینجا یه مقدار ترسیدم، گفتم خب چه اتفاقی قراره بیفته. خب من مرحله قبل درک کرده بودم بین مرگ و زندگیم، یعنی کامل تعلقم از اون دنیا از این دنیا جدا نشده، یعنی ممکنه احتمال این که برگردم هست، ولی اینجایی که رسیدیم به من گفت ممکنه بر نگردی. و خب من اینجا برام جای سوال شد که کجاست که ممکنه امکان برگشت به من نده. و این ندا به من گفت اینجا حق و ناس برات سنجیده میشه. برای شما سوال شد، این ندا پاسخ داد؟ بله. یعنی هر پرسشی برای شما ایجاد بله شد؟ جواب میداد، به هم کمک میکرد. یعنی من وقتی که حضورش یعنی با من صحبت میکرد، هر جایی که بودم یه آرامش خیلی زیادی میگرفتم. و به من گفتن که اینجا حق و ناس برای شما سنجیده میشه، اگر اینجا گیر بیفتی، حالا من به زبان خودم میگم، اگر گیر میافتادم دیگه امکان برگشتم وجود نداشت. اینا مفاهیمی بود که بله منتقل من میکرد. اون چیزایی که میفهمیدم، یعنی به جای هر کدوم از کلمات شما میشه کلمه دیگه هم گذاشت. بله دقیقاً میشه. مفهوم مهمه نه عین کلمات. بله من به خاطر اینکه خب اون چیزی که خودم درک بیان. کردم و بیان کنم اینجوری بیانشون میکنم. بله. خب اینجا من دچار اضطراب شدم، گفتم سخت شد کار و دیدم که انگار اولین چیزی که آدم باش برخورد میکنه همین حق و ناس است. و این ندایی که اینجا کنار من بود، این کسی که حالا من به صورت ندا حرفاشو متوجه میشدم، به من فهمون که آدم ها چه مرگ قطعی داشته باشن، چه تو این شرایط باشن، اولین چیزی که براشون سنجیده میشه این حق و ناس است. و خب یه چیز خیلی سنگینی هم به نظر من هست. و اولین موردی که توی حق و ناس برای من شروع شد به سنجیدن حق پدر و مادر بود. حقی که من برگردن پدر و مادر داشتم و حتی حقی که پدر و مادر برگردن من داشتن. من پدرم رو خب توی نوجوانی از دست دادم. وقتی که 16 سالم بود پدرم فوت شدن. پدرم جوونم بودن. خدا رحمت کنه. خب پدر من چند سال آخر عمرشون بیمار بودن. حالا من اینا رو میگم چون اونجا میدیدم. دیدن مثل یک حالا شاید بتونم به زبان خودم بگم مثل یه فیلم بود. من انگار در همون لحظه انگار قرار داشتم و میدیدم داره چه اتفاقی میفته. کدوم لحظه؟ اون لحظاتی که مال خیلی سالها پیش بود. فکر میکنم اول دوم راهنمایی بودم. بعد پدرم مریض بود، بیمارستان بستری بود. من لباسهای پدرم رو داشتم تو زمستون بود، خیلی هم زمستون سرد، یعنی توی فصل دی فکر میکنم بود که اون موقع خب سال 75 هوا به نسبت خیلی سردتر، بارون زیاد میومد. من یادمه که لباسهای پدرم رو که حالا تو بیمارستان بود عوض میکردن میآوردن خونه، من توی ماشین لباسشویی نمیذاشتم که بندازم. من خیلی پدرم رو دوست داشتم و پدرم هم بیش از اندازه من رو خیلی، یعنی خیلی دوست داشت منو. و من مبارکتون باشه این دوستی. سلامت باشین. من لباسهای پدرم رو میبردم توی حیاط با آب شیر. شما ببینید آب مثلا آب گرمم نبود، با آبی که حالا موقع سرد بود و اینا با دستم شروع میکردم به شستن. یعنی با یه عشق این کار انجام میدادم. میگفتم پدرم که دوباره برمیگرده مثلا این لباسا رو تنش بکنه. یه حس خیلی خوبی بهم دست میداد اون موقع. و وقتی که من این صحنه رو دیدم، شاید من خودم یادم رفته بود، خب خیلی 20 خورده سال داره میگذره، ولی وقتی که این صحنه رو دیدم اصلا یه حال عجیبی شدم. اون لحظه خیلی حال عجیبی شدم. و خب از یه جهتم خوشحال بودم که تونسته بودم به عنوان فرزند، یه کوچکترین
کاری برای پدرم بکنم. یا یه چیز دیگه ای که دیدم، پدرم شبها وقتی که خب حالشون خیلی خوب نبود دیگه، دراز میکشیدن، میگفت بیا پاهای منو چرب کن، براشون پاهاشونو چرب میکردم، بعد دستشو دراز میکرد، میگفت بیا سرتو بذار رو دستم بخواب. من اون لحظه که میخوابیدم رو دستم، همیشه پدرم میگفت تو صحبت کن چون بوی مادرم رو میدی، تا من آرامش بگیرم. و من اینا رو همه رو میدیدم اونجا. من شاید واقعا کاری نکردم، ولی اینا خیلی کمک شد برای من توی این مسئله حق و ناس. و یه موردی های موضوع، من پدرم همین رابطه صمیمی با پدر، بله، در محبت، در وادی احترام حق و ناس. گذاشتن. آره، من پدرم، یعنی یادمه خود من به شخص فرزندی بودم و حتی خواهر برادرای منم اینجوریه بودن و الان نسبت به مادرم هستن. من پدرم، یعنی هر چی حالا به عنوان پدرگاهی وقتا عصبانی میشد اینا، ما فرزندا هیچ وقت صدامون رو بلند نمی کردیم روی پدر و مادرمون، یعنی با تون بلند صحبت نمی کردیم، یعنی هر چی پدر میگفت چشم، گفتیم چشم، انجام میدادیم براش. خب علاوه بر حق پدر، حق مادرم اینجا خب سنجیده شد. من مادرم از بچگی ما، یعنی منو میگم بچگی، شاید از وقتی که من مدرسه نمی رفتم، 6 سالم بود، 5 سالم بود، مادرم مریض بودن. اونجا یک صحنه‌ای که دیدم، پسر بزرگم رو که باردار بودم، مادرم بیمارستان بستری بود و من رفتم بیمارستان که پیش مادرم باشم. خب 24 ساعت با اون شرایطم که شاید ماهای آخر بارداریم بود، من بالای سر مادرم بودم و خب من واقعا یادم رفته بود آقای موضوع، ولی وقتی که به من نشون داده میشد و اونجا حالا درک میکردم حرفایی که اون موقع که مادرم میگفت که خدا خیر از جوونیت ببینی، خیر از بچه‌هات ببینی، با این شرایطت اومدی اینجا، خدا دست به هر چی بزنی برات طلا بشه مادر. من اینها رو اونجا، مثلا حرفایی که شاید شما 26 سال قبل گفته شده بود، عیناً میدیدین؟ بله عیناً میدیدم. حتی جملاتی که فراموش شده حتی جایی که مادرم تو بیمارستان بستری بود، کدوم بیمارستان، من جزئیاتی که شما فراموش کرده بله بودین؟ واقعا فراموش کرده بودم. 26 سال گذشته، من حتی میدونم تو مثلا بیمارستان خاتم الانبیاء زاهدان بود، من یادم رفته بود واقعا، ولی دیدم اینجا که مادرم اونجا بستری بودن. مادر من سال 88 عمل مغز شد، 4 ماه و نیم رفت تو کما، ولی خب حالا یه چیزی از کماش به ما نگفت، ولی بعدش طوری شرایطش بود که دکتر به ما گفت که این یک جسمیه که شما فقط نفس میکشه، جسم نباتی، میبرین خونه، حالا چند صباحی نفسش هست، هیچ کاری نمیتونه خودش انجام بده. مادر من نه میتونست غذا بخوره، با لوله گاواژ میخورد، نه میتونست کارهای شخصیش که اصلا هیچی، نمیتونست راه بره، دچار فراموشی شده بود، نمیتونست حرف بزنه. و من با 2 تا از برادران و همسرم اومدیم مادرم از تهران بردیم قم که ازش مراقبت کنیم، چون دکترش گفت نزدیک تهران باشه. مادر من طوری بود شرش که ما توی شبانه روز شاید 3 ساعت 2 ساعت هم نمیخوابیدیم، اینقدر شرایطش بد بود. من با جون دل، یعنی اینو میتونم و هنوزم میگم زحمتهای من کم بوده براش، با جون دل من برادرام از مادرم مراقبت کردیم. اصلا هر کی میومد بالا سرش میگفت این میمیره، حتی خود دکترش گفت فوقش 1 ماه شاید 1 سال براتون زنده باشه. ولی مادر من الان خوب شد، حرف زد، کار شخصیشو خودش کرد، فراموشیش از بین رفت، الان خرید میره میکنه، مثل یه آدم عادی زندگیشو داره.
و من تمام اینها اونجا به من نشون داده شد. خب حق پدر و مادر یه چیز خیلی بزرگیه به نظر من، ولی خب من خدا رو شکر این قسمت مشکلی نداشتم. ندایی که با من صحبت میکرد گفت که شما وظیفه فرزندی تو انجام دادی و چیزی برگردن شما نیست. تو بحث این حق و ناس یه سری مواردم مربوط به همسرم بود که خب اینقدر بگم که هم حقی که من به گردن همسرم داشتم، هم حقی که ایشون به گردن من داشت، همه ما بخشیدیم. حتی من فکر میکردم یه چیزایی رو شوهرم واقعا خلاف اون چیزیه که بیان میکنه یا میگه، ولی در اونجا دیدم نه، واقعا همون چیزی بوده که واقعا میگفته. چیز دیگه کاملا مبهم بود فرمایش بله، شما. بله. شفافتر، واضح‌تر به من متوجه نشد. آره ببینید، من یه سری حق از من به گردن همسرم بود. بله. من اینا رو بخشیدم، حق خودم رو به همسرم بخشیدم. پیش از تجربه؟ نه، موقع تجربه. بله. موقعی که اونجا بودم و چیزایی که و حقی که همسرم به گردن من داشت، به خاطر این بخششی که من اونجا کردم بخشیده شد. خب من خیلی سن کمی ازدواج کردم، یعنی 17 سالم بیشتر نبود، یعنی سال آخر دبیرستان ازدواج کردم. همسرم با من 10 سال تفاوت سنی داره، ولی خب من از اول چیزی که مادرم به من گفته بود این بود که اولین چیزی که باید تو خانواده همسر نگهش داری احترامه، چه به مادر شوهر، چه به پدر شوهر، چه به همسرت. ولی خب خانه‌های اختلافاتی همیشه توی زندگی زن و شوهرها هستش. یه موردی که یعنی حقی بود که همسرم به گردن من داشت، ما یه اختلاف نظر مالی من و همسرم داشتیم که خب باعث یه اختلافاتی بین خودمونم شده بود. همیشه داشتین یا یک مقطعی؟ نه، یه مقطع کوتاهی. بله. خب حقم به جانب من بود، خود همسرم هم میدونست. من بعضی وقتا حتی به شوخی میگفتم نمیبخشمت، سر پل سرات میگیرمت. همیشه به همسرم به شوخی اینو میگفتم. بعد اونجا دیدین این شوخی جدی بوده؟ واقعا هم دیدم نه، این شوخی انگار واقعا جدیه و انگار شوخی جدی شده بود. و اونجا بازم من این صحنه رو که دیدم، گفت حالا چی؟ بازم نمیبخشیش؟ و خب من اینجا رم بخشیدم. ندا به من گفت ببخش تا بخشیده بشی، یعنی سعی میکردم حد الامکان این بخششم رو تو اون مقطع خاطر خودم ببرم بالا. میگفتم یه جایی یعنی فکر خودم میگفتم حالا اون چیزی که من تصور میکردم مثلا پیش خودم میگفتم یه جایی کار منم گیر میکنه، پس ببخشم. از دلم میبخشیدم واقعا. تا اینکه توی سالهای اخیر خب همسرم به خاطر موقعیت شغلیش فاصله گرفته بود، از بالاخره خونه کمتر می اومد، به بچه ها کمتر رسیدگی می کرد، وقتشو نداشت. یعنی صبح می رفت، ظهر تا می اومد نهار می خورد، می رفت آخر شب می اومد. یه جورایی خب فاصله ایجاد شده بود بین ما و خب با این مریضی منم به قول معروف تداخل پیدا کرده بود این کار همسرم و فشار کاریش. و من حتی گاهن پیش خودم میگفتم که نکنه این زن گرفته به من چیزی نمیگه، یا حتی بعضی وقتا یه فکرای دیگه میومد تو ذهنم، یا میگفتم تو برای کارت بیشتر از ما ارزش قائلی. و این باعث شده بود که خب من به همسرم کمتر توجه بکنم. کلا فاصله گرفته بودم ازش. شکاک بودین نسبت به ایشون؟ خیلی شکاک نبودم، ولی دیدم اون حالا وقت نمیذاره، منم وقت نمیذاشتم. واقعیتش این بود، اون وقت نمیذاشت، منم دیگه انگار متقابل اومده بودم مقابله به مثل میکردم و متقابلا میگفتم که همون کار انجام بدم. یه اندکی شک و مقدار دیگه بله. بی‌تفاوتی اینا. حتی مثلا گاهن من خودم که از سر کار می اومدم غذامو میخوردم میخوابیدم، خسته بودم، خب خیلی خسته بودم، بیمارم که بودم دیگه. همسرم خودش می اومد مثلا نهار گرم میکرد اینا،
میگم خودش میاد نهارش، هر معلوم نیست کی بیاد، 3 بیاد 5 بیاد، اینجوری شده بودیم. و خب من اینو میخوام بگم که خانمایی که خانما حرف منو به عنوان یه خانم میشنوید، این که میگید که ما وظیفه‌ای نداریم، نه، ما خودش بیاد وظیفه‌ش این کارو بکنه، خودش غذاشو گرم کنه. فوراً هم هی میگید مهریه‌مونو به اجرا میذاریم، چون منم خودم این اواخر این چند باری به همسرم گفته بودم، بعد دیدم که نه. اینایی که میفرمایید همه تا قبل از 1400 بله. که من این شرایط کما برام پیش 2 سال گذشته. بله بله. و بعد دیدم که اینجا دیگه همسرم به گردن من حق داره و اینا همشون یعنی میگفتن چرا اینا رو نباید انجام میدادی، اینا تو یه سری وظایف در قبال همسرت داشتی. اون جاهایی که شما فکر می‌کردید ایشون به شما بی‌تفاوته یا شاید گاهی اندکی شک می‌کرده، اونجا حقیقت شوهر شما رو به شما نشون بله دادن؟ نشون دادن. بله که؟ یه جایی دیدم که همسرم وقتایی که من خوابم با چه نگاه پرمحبتی من نگاه میکنه. من نگاهشو واقعا اونجا اون محبته رو من حس میکردم و میفهمیدم که چقدر مثلا نگران. حتی یه جایی رو دیدم که من انگار تو تشنجای قبلیم حالم بد شده بود، همسرم توی خلوت خودش خیلی ناراحت بود و حتی داشت انگار مثلا در حد گریه کردن بود که چرا مثلا خانم من مریضه و اینا. و تمام اون ذهنیت های من رو نشون داد که اشتباهه. من همسرم مثلا اون چیزی که فکر میکردم نبود. یعنی وقتی که شما به شیوه صرف وقتش تردید داشتین، شک داشتین، دید که نه، این کاملا اون وقت رو صرف خانواده میکرد. آره. حتی من یه جا دیدم که همسرم سر سفره اومده بود نشسته بود، یه بعد از ظهر بود، من نبودم، یعنی خواب بودم نبودم کنارش، خودش تنهایی غذاشو گرم کرده بود اینا. من یه حالت، حتی ببینید من این موقع کنار همسرم نبودم ولی درکی که اون لحظه از دیدن همسرم، یعنی توی ذهن همسرم خوندم قشنگ. من میتونم حتی بگم کجای آشپزخونه‌مون نشسته بود، چون من ندیده بودمش، تنها بود و انگار دلش شکسته باشه که مثلا هر روز میاد تنها غذاشو میخوره، خودش گرم میکنه و کنار مثلا همسر و بچه‌هاش نیسته. یکی از صحنه‌های تنهایی و دلشکستگی بله، همسرتون بله. که رخ داده بود، بله. به شما نشون دادن. بله. چه حالی داشتین؟ خیلی ناراحت شدم، چون همسر من یه آدمیه که دلش خیلی پاکه، این انقدر میتونم بگم، خیلی دلش پاکه، آدم مهربونیه. سالها کنارش زندگی کردم فقط به خاطر خوبی هایی که داشته، تونستم یه چیزایی رو هم خوب تحمل کنم، همون حالا یه سریاشم که خب من همه رو بخشیدم. یعنی این تجربه، در این تجربه یک ترمیم بله. رابطه هم به شما بله. تقدیم شد. الان فکر کنم حتی اول فرزندانم، بعد حتی خانوادم این تفاوت و این تغییر رو قشنگ احساس میکنن. یعنی اینقدر واضح و شفاف شده، چه در مورد همسرم نسبت به من، چه در مورد من نسبت به همسرم. ارتباطتون خوب شده؟ خیلی، اصلا کلا تغییر کرده. و اونجا خیلی اون صحنه من ناراحت شدم. خب چون من همسرم رو بخشیدم، میگم وقتی که در پایان قرار بود که به من مجوز خروج بدن یا مجوز به موندن بدن، اون کفه ترازی من برای موندن خیلی سبک شد، چون من خیلی جاها که بخشیدم برای خودم هم کمک شد دیگه. و یعنی خودم این درکو کردم که اگه برگردم باید حتما از اینا حلالیت بطلبم که همین چند تا چیز ناچیزم، چند مورد ناچیزی هم که هستش رفع بشه تو این موارد برای من. نتیجه حضور شما توی این مرحله حق و ناس این بود که ببخشم تا سبکتر بشه که بخشیده بشم و اینکه نذاریم برای اونجا که اونجا بره کار به بخشیدن و بخشیده شدن برسه. همینجا اینقدر دلمون رو بزرگ داشته باشیم، اینقدر قلبمون رو عطوفتش رو ببریم بالا که نیازی نباشه که بعدها نگران این باشیم که چی میشه.
معلوم نیست آخر کارمون به کجا برسه. بخشیدن و بخشش خواهی، بله که این دوتا این خیلی مهمه. یعنی چیزی که من اونجا فهمیدم آقای موضوع این بود که خیلی این بحث حق و ناس مهمه، خیلی مهمه. ما توی زندگیمون خب هر زن و شوهری یک سختی های، یک پستی های، یک بلندی هایی داره. بالاخره همیشه شاد نیستیم. بعضی موقع خب توی زندگی اتفاقاتی میفته که خب ناراحت میشه از همدیگه، اما شاید این گذرا بوده، خیلی طولانی نمیشده، شاید در حد 1 روز 1 ساعت، اما شاید این برگرده به چند سال قبل. در این طول چند سالی، شاید 5 سال 10 سال قبل، ما از هم دلخوری زیادی نداشتیم، اما بحث شاید گرفتاری خودمون بوده که حالا به طریقی شاید با بچه یا با کار اینا مشغولیتی بوده، اما اینی که ما نسبت به هم دلسرد باشیم یا از هم به قول معروف همدیگه رو دوست نداشته باشیم. زندگی واقعا زندگی که زندگی مشترک، دوست داشتن دو طرفه است. من شاید به زبون نمی آوردم محبتم اون زمان قبل از این اتفاقی که برای خانمم افتاد، ولی توی دل خودم خب خیلی تصورم این بوده که خب این همسرمه، خب شریک زندگی ما، مادر بچه های منه. خب ما گرفتاری یا مشکلی یا ناراحتی خاصی نداشتیم، فقط توی دلم شاید از نظر خانومم شاید تصوراتی داشته که خب من مشغله کاریم بوده، حالا یه مقدار بحث زندگی بچه ها بوده، خب گرفتاری بچه ها اینجوری شاید کمتر، شاید بهش محبت کردم، صحبت آنچنانی که باید با هم دیگه داشته باشیم. اما من شنیدم خب نسبت به قبل و الان صحبت های خانم میبینم خیلی حالا نسبت به من نظرش با محبت تر شده و بحث زندگی رو یک مقدار امیدوارتر با هم هستیم. الان واقعا میگم خانم دوستت دارم و واقعا از ته دل نمیخوام که هیچ اتفاقی برات بیفته، نگران هیچ چیزم نباشه. این زندگی مادی گذراست و این چند سبای ما هم زندگی ما میره و باید در اون دنیا ما سربلند باشیم. بعدش موضوع بعدی که وارد شدیم موضوع کار من بود. یه موردی که برام پیش اومد توی این سالهای خدمتم، من اولین سالی که خدمت کردم من توی بلوچستان توی نیکشهر خدمت کردم و مردم نیکشهر مردم بسیار خوبی بودن. من اونجا خب اینی که الان میفرمایید تو تجربه دیدی؟ بله تو تجربه دیدمش. من اینو فقط میخوام پیش زمینه به شما بدم که من اون سال اولم 2 سال توی نیکشهر خدمت کردم و خب اولین سال خدمتم بود، یعنی دیگه تا فارغ التحصیل شدم رفتم برای خدمت اونجا. چیزی که من دیدم صحنه‌ای بود که من یکی از دانش آموزا رو زدم با شلنگ، یه دونه زدش. با چی؟ با شلنگ. حالا این شلنگ؟ آره اون موقع شلنگ بود، خطکش بود. من اینقدر عصبانی شده بودم من یادم رفته بود، واقعا این تو ذهن من نبود، ولی خب چون دیدمش بعد میدیدم دیگه قشنگ اون صحنه برام نشون داده میشد که یکی از نماینده کلاس فرستادم رفت از دفتر شلنگ رو آورد و این دانش آموز فوق العاده تنبل بود و فوق العاده ضعیف بود و شلوغ میکرد کلاس، هر چی هم میگفتیم گوش نمیداد، به هیچ سراتی مستقیم نبود و من یکی زدم رو دستش و این اونجا چیزی شد که حالا حقی شد به گردن من. یعنی اسم ایشون چی بود؟ من اسمشون بولیده بود. از بولیده؟ بله. حدوداً چه سالی میشه این اتفاق؟ سال 79 80. حدود سال 80. بله. حالا اگر در نیکشهر. بله. حدود سال 1380 بولیده خانم با شلنگ از دست این دبیر محترم ضربه خوردن.
اگر بیننده این برنامه هستن در نیک شهر، بله. اگر بیننده این برنامه هستن یا آشنایان ایشون از بینندگان این برنامه هستن، اطلاع رسانی کنن، با نشانی برنامه ما تماس بگیرن و شاید بتونیم در همین ماه رمضان گفتگویی هم با ایشون داشته باشیم و حلالیت بگیریم برای بله دقیقاً. شما. بنده هم شخصا در زمستان علی گودرز اینجا ترکه زدن، در مشهد یه خانم معلمی انقدر زد با خطکش خودش شکست، در عراق یک ناظمی با ترکه زد این بغلای پای منو کبود کرد و باز در مشهد یک ناظم دیگه‌ای با چوب به من ضربه زد. من همه اینا رو حلال کردم. میخوام از این فرصت استفاده کنم و بگم که همه ما شاگردان دستبوس همه دبیران معلمان خودمون هستیم تا همیشه. بیاییم امشب یا بعداً اگر این برنامه رو در فضای مجازی میبینیم بیاییم و همت کنیم و همه معلمان خودمون رو حلال کنیم. نیتشون خیر بوده و این روش و این رویکرد رو برای رشد ما فکر میکردن که درسته و به کار میگرفتن. من حلال کردم، منتظریم بولیده خانم حلال کنه، شما هم همه حلال کنید. من از این مرحله که یعنی میگم باز انتقال پیدا کردم، وارد فضایی شدم که به نظرم خیلی آشنا بود. انگار قبلا رفته بودم و دیده بودم این فضا رو. برادرم رو دیدم، همین برادرم که قم هستن. ایشون توی اتاقی بودن که توی اون اتاق روی تخت من جسم خودم رو دیدم. یعنی بعد از اینکه من در این حالت ها بودم، اولین جایی که من جسمم رو دیدم اینجا بود. تازه متوجه شدید که بله اون تن نرجسه؟ بله، من دقیقا اینجا جسمم رو دیدم. تو این لحظه چه احساسی داشتی؟ خب توی اون شرایطی که جسمم بود که به دستگاه ها وصل بود و ورم کرده بودم، حالت خوبی نداشتم، یعنی اصلا جسمم حال خوبی نداشت، ناراحت شدم برای جسمم. و یه چیزی هم من بگم آقای موزون، توی تمام این حالا مکانهایی که بعداً از حالا بیمارستان یا خونه یا هر چی که من بودم، دیوار سقف حائل نبود برای دیدن من بالاتر از سقف بودم ولی سقف مانع از دید من نبود. من داخل رو میدیدم. سقف نبود یا بود؟ اما بود ولی من مانعی برای دیدن من نبود. سقف رو میدیدم، پایین رو هم میدیدم. بله. اینم نبود که بگین سقف مثلا شفاف شده یا کمرنگ شده. نه اصلا کاملا جسم صلبه. بله. حالا فیزیکی ها میگن صلب، جسم صلبه همین سقفه ولی زیر سقف رو هم میبینم. بله، من دقیقا همین حالت بود. یعنی دیوار همون دیوار ولی من این طرف دیوار رو میدیدم. من اینجا داداشم رو دیدم. حالا من همینجا میتونم براتون قشنگ تشریح کنم حالتی که بودم که شاید اون کسانی که حتی بالای سر من می اومدن ملاقات بدونن که هر چی که من دیدم اینش واقعا همون بوده که من دارم اینجا میگم. الان میخواید از طریق برنامه اطلاع رسانی کنید؟ بله میخوام بگم. یعنی هنوزم بهشون نگفتین؟ نه من نه، این تجربه رو به خیلیا نگفتم. من فقط شاید اطرافیان نزدیکم، حتی برادرهای من هنوز تجربه من رو نشنیدن به جز یکی از برادرها. کسانی که دور و بر تخت شما بودن هنوز نشنیدن که شما چی دیدین؟ نه نشنیدن. بسیار خوب، ما بعد از گفتگو با شما میریم با اونا هم گفتگو. بله. من اگر تخت رو شما در نظر بگیرید که این حالتی قرار داشت، سر من اینجا بود، سر من دقیقا اینجا بود و پاهای من اینجا قرار داشت. اون یعنی سمت طرف شما، انگار جایی که شما نشستید سمت چپ شما. بله. یه پنجره بود که یه پرده داشت، پردهش سبز بود. این سمت پنجره بود، پرده‌ای داشت
اینجا چند تا دستگاه ها بود که به من وصل بود و این قسمت هم حالا فضای بازی بود که کنار من بود، سمت چپم میشد. من برادرم رو دیدم، همین برادرم که قم هستن، مجید آقا. داداش من اون سمت من وایستاده بودن و داداش من روحانی هستن، عمامه سفید دارن، حالا قباشون هم اکثرا یا سفیده یا مشکی میپوشه، عبای مشکی میپوشه، عمامه سفید. ولی چیزی که من از داداشم اونجا میدیدم یه عمامه مشکی سرش بود با یه قبای آبی خیلی قشنگی تنش بود و من خیلی جوانتر از الانش هم میدیدمش. کنار من وایستاده بود، داشت من حس میکردم، یعنی با اینکه بلند نمیگفت من تماما اینا رو درک میکردم و انگار به قول ما میشنیدیم. ایشون داشتن ذکر میگفتن، دعا میخوندن، سوره حمد رو به دفعات زیاد تکرار میکردن و بعد یک دستشون هم گذاشته بودن روی پیشونی من، گریه هم داشتن میکردن. بله، من حاج آقا مجید آقا رو توی بیمارستان دیدم که کنار پنجره که دقیقا یه پرده داشت وایستاده بود، سمت دیگه من دستگاه ها وصل بود، داداشم وایستاده بود، دستش رو گذاشته بود روی پیشونی من و به تعداد خیلی زیاد داشت سوره حمد رو میخوند و من خیلی همش مدام داشتن سوره حمد رو میخوندن داداش من و من اینقدر اینو زنده و اشکم میرسن. گریه هاشو من حتی میدیدم که داشتن گریه میکردن، اینو بالای سر من دستش روی پیشونی من بود و داشتن این سوره هم رو به تعداد زیادی میخوندن. من یک جایشون رو اینجا دیدم داداشم رو. خب من تماما جاهایی که اینجوری خودم رو میدیدم با نزدیکانم خب خیلی ناراحت میشدم، شاید برای خودم نه آقای موضوع، ولی برای اون عزیزانی که داشتن با من اذیت می شدن. گفتم چرا من توی این شرایط باشم که الان عزیزانم اینجوری اذیت بشن. بستگان شما بیتابی میکردن؟ بله خیلی. بیتابی اونها باعث آرامش شما بود؟ نه، باعث اذیت شدن من بود. من اذیت می شدم که بیتابی اونها رو می دیدم. شمایی که در کما بودید اگر اونها آرام بودند شما آرام بودم. بعدش من دیگه از این فضا رفتم، یعنی میگم انتقال های من دست خودم نبود این موضوع، یعنی منو انگار میبردن، احضار میشد. آره احضار میشدم. من تو همین فضا که حالا فضای آشنای این بیمارستان که بعداً فهمیدم بیمارستان شهر خودمون بوده و من چون آشنا بود، چون خیلی اون بیمارستان حالا کار اورژانسی داشتیم، بچه‌ای رو برده بودم، چند بار خودم بستری شده بودم، من این بیمارستان زیاد رفته بودم، به همین خاطرم فضاش به نظر من آشنا بود. من توی راهروی حالا یه راهرو که یه سمتش در شیشه‌ای بود، همسر و خواهرم رو دیدم که داشتن کنارشون یه دکتر بود، چون دکتر میگم چون روپوش سفیدی داشت، یه دکتری بود که قدش بلند بود، موهاشو بالا تقریبا کج میزد، یه عینک داشت، لاغر بود، خیلی لاغر بود، یه حالت دفتر مانندی، چه ویزیت های مریض زیر بغلش بود، زیر دستش بود، جوانم بود، اینو تاکید میکنم که جوان بود، یعنی حتی از شما خیلی جوان‌تر بود. و بعد هم خواهرم و همسرم داشتن با این دکتر بحث میکردن. خواهرم میگفت که این همون مریضی بود که ما اونجوری تحویلتون دادیم، الان اینجوری شده، میگفت الان ما باید چی کار بکنیم، شما باید جوابگو باشید. پزشک معالجشون از در آیسی اومدم بیرون، من و همسرشون و یکی دو تا از داداشا وایستاده بودیم. ما بلند شدیم رفتیم جلوی این پزشک و از وضعیت و حال احوال آبجی پرسیدیم که این بنده خدا آدم تقریبا لاغرندامی بودن، موهاشون رو بالا میزدن، عینکی بودن، یه پلکش هم افتاده بود، 3-4 تا پروندم زیر بغلشون بود. اومدن به ما گفتن که کلیه های مریضتون جواب کرده، باید دیالیز بشه،
که وقتی اینو گفتن همسرشون ناراحت شد، گفت شما امروز میگین کلیه هاش، فردا میگین ریه، پس فردا میگین قلبش جواب کرده. و از شدت ناراحتی منم بهشون گفتم ما موقعی که آبجیمون آوردیم سالم تحویلتون دادیم، الان شما با این وضعیت دارین تحویلش میدین. همسرم هم داشتن دقیقاً با این دکتر بحث میکردن که چرا خانم من اینجوری شده، چرا باید شرایطشون اینجوری شده باشه. و الان گفتین کلیه های همسرم از کار افتاده، 2 روز دیگه میگید قلبش، 2 روز دیگه میگید ریش از کار میفته. گفتم آقای دکتر بعد از 1 هفته که این وضعیت خانمم اینه، به اینجا مراجعه کرده، بالاخره یک بیهوشی بوده، شما الان میگید کلیه هاش، چند روز بعد میگید ریه هاش، بعدم دیگه میگین خب دیگه باید اینو ببرید، خدای نکرده به فوت میکنه اینا. خیلی داشتم بحث میکردم و حتی من اونجا نگران شدم، گفتم الان با دکتر زد و خورد نکنه همسرم، یعنی اینقدر ناراحت بود و اینا. شما نگرانی هم داشتین؟ بله من نگرانی هم برای اطرافیانم داشتم. و اینجا من به اون ندایی که کنارم بود گفتم میشه منو ببرید، نمیخوام خانوادم اذیت بشن، من میخوام برم، نمیخوام خانوادم اینقدر اذیت بشن. و اون ندا به من گفت که هنوز وقتش نیست. یعنی بیتابی های اطرافیان باعث میشه فردی که در کماست راضی بشه به رفتن و دیگه اصلا نباشم. بله. بعد از این های موضوع من وارد یه اتاقی شدم که این اتاق 3 طرف، یعنی 3 تا دیوارش 3 تا پنجره گنبدی شکل داشت. دور پنجره ها کاشی هایی بود که یه سری آیات قرآنی روشون نوشته شده بود. یه جایی رو که من دقت کردم مثل تیکه هایی از سوره حمد، آیه هایی از سوره حمد رو دیدمش اونجا. یک دیوار دیگر، 3 تا دیوار اینجوری بود، یک دیوار یک پرده سفید بزرگ داشت. یک سکو کف این اتاق بود که انگار مثل یه پله بود و این اتاق بسیار زیبا بود. دقیقا همینجور که من نشستم این سمتش توی این پنجره گنبدی پر کتاب بود، کتاب‌های مختلف. یک کتابی که حالا نظر من اونجا جلب کرد کتاب مفاتیح بود. خیلی اتاق قشنگی بود، خیلی اتاق قشنگی بود. من اینجا که وارد، یعنی این اتاق رو که دیدم، یک خانمی رو دیدم به شبیه مادر بزرگم میدیدم، مادر بزرگ مادریم، ولی خب میدونستم که شبیهش هست، ولی گفتم شایدم نباشه خودش، چون اینقدر بلندتر بود، خیلی سفیدتر، خیلی زیباتر. و از پایین پای این خانم یه حوضی بود که آب می اومد بیرون. آبش هم نه این آبی که ما اینجا میبینیم و اینا، اصلا خیلی آب زلالی بود، خیلی آب شفافی بود. من وارد این اتاق که شدم اصلا یه آرامش خیلی عجیبی گرفتم و من این خانم با نگاه با من حرف میزد و به من گفت که من 7 روز در کنار تو هستم و این 7 روز من اینجا از این آب به تو میدم. به من همون جام که من حالا وارد شدم، از همون آبی که از زیر پاش می اومد یک قاشق آب به من دادن. من چیزی که درک کردم، این آب هم جسمم ازش بهره گرفت، هم خود من که اینجا بودم ازش بهره گرفتم. و من در اون لحظه‌ای که آب رو انگار تن بهره گرفت، من بهره گرفت. بله. و اون لحظه‌ای که من آب رو خوردم، حضور حضرت عباس رو
یعنی الان وقتی دارم تعریف میکنم تنم میلرزه. من حضور حضرت عباس رو کنار خودم حس میکردم، یعنی انگار آقا کنار من هستن و اینقدر آی موضوع من یک آرامشی اونجا داشتم که هیچ وقت توی زندگی دنیوی خودم اون آرامش رو هیچ وقت تجربه نکرده بودم. چقدر آرام؟ خیلی خیلی، مثل اصلا نمیتونم تشبیهی براش اینجا بیارم. من اینقدر اونجا آرامش گرفتم، انگار خالی از هر فکر، هر موضوع، هر چیزی، سبک، آرامش مطلق. آرامش مطلق. بله. و اصلا دلم نمیخواست از اونجا دیگه جدا بشم، خواستم یعنی بمونم دیگه اونجا. ولی خب من گفتم اول صحبتام هم که رفتن من به جاهای مختلفی که میرفتم دست خودم نبود. من همه جا خودم یعنی میبردنم، انتقالم میدادم. من بعد از این اومدم بازم تو همون بیمارستان. 7 روز گذشت؟ نه، من تمام ماجراهایی که الان تعریف میکنم، یعنی این اتفاقای بعد، ما بین همه اینها می اومدم و این خانم به من این آب رو میداد و من همین احساس رو دوباره داشتم تا روز 7 که میگم چه اتفاقی افتاد. من بعدش اومدم دوباره تو همون بیمارستان که گفتم آشناست. همسرم رو دیدم که روی تخت بیمارستانه، مانیتور قلبش، دستگاه مانیتور قلبش وصله، سرم وصله، یه بلوز آبی خوش رنگ همسرم داره، اون تنشه، خیلی هم چشماش بسته بود. من در یک آن که همسرم رو در این شرایط دیدم، همسرم تخت اگر اینجوری بود سر همسرم اینجا قرار داشت و من از این زاویه داشتم همسرم رو اینجوری میدیدم از بالا. بله. بعد من در یه آن گفتم که نکنه همسرم سکته کرده داره میمیره. خیلی ناراحت شدم، گفتم به خودم، یعنی شروع کردم بسیار خدایا بچه هم چی میشن؟ من که وضعم اینه، همسرم هم طوری بشه من وضعیت بچه هم چی میشه؟ که اون موقع این ندا به من گفت که نه، همسر زنده است و خیلی حالشون بد نیست. و بعد فهمیدم که نه، اونجا که بودم متوجه شدم که همسرم حمله، انگار یه مشکل قلبی براش پیش اومده و انگار اینجا اومده موقتاً حالا بیمارستان آوردنش. تو این بیمارستانی که خانومم بستری بود و بیهوش، خب روز دوم که خانومم اونجا بستری بود حال خودم بد میشه و من به خاطر قلبم بستری میشم، بستری توی اورژانس. بعد با این شرایط که ما میخواستیم خب خانومم ندونه، من دیگه نمیتونستم بالا سرش برم توی تخت بیمارستان اونجا، هم باز اقوام پسرم و حالا اقوام اینا رو گفته بودم برم پهلوش که و بهش هم چیزی نگن که حالا من بستری شدم. هم باز همون روز که مرخص شدن، خب من افراد دیگه رو گفتم، خواهرش و دامادشو که برم اونجا مرخص کنم و پسر خودم اومد منو مرخص کرد. ما زودتر رفتیم خونه تا این قضیه که در جریان نباشه دیگه که حالا من بستری شدم. وقتی به هوش اومدم توی بیمارستان که منو آوردن تو بخش، هی میپرسیدم که از آبجیم، از خود همسرم میپرسیدم که تو مشکل قلبی داری؟ مشکل قلبی پیدا کردی؟ همسرم میگفت نه. من باب این که من نگران نشم، و تو اون شرایط دکتر گفته بوده هیچ خبر ناراحت کننده ای نباید بهش بدین یا چیزی که ناراحتش بکنه. هرچی به آبجیم، به پسرم، به همسرم میگفتم چیزی نمیگفتن، تا اینکه بعد از شاید 1 ماه من اومدم زاهدان خونه خودمون، داشتم کمد رو مرتب میکردم، پرونده، خلاص پرونده همسرم رو دیدم که به علت حالا عارضه قلبی بستری بوده توی بیمارستان. و همسرم بعدن که بهش گفتم همچین خلاص پرونده‌ام اینجاست، گفت ما صرفا چون دکتر حالا گفته خبرای بد و اینا، بعدم نگران نشی و اینا، به چیزی نگفتیم. میگفت که خب من شما رو دیدم که طبقه پایین بیمارستان بستری بودی، سرم به دستت وصل بوده،
حالا من گفتم نه اصلا چنین چیزی نبوده، چنین اتفاقی برای من نیفتاده، ما پیگیر مریضی شما بودیم اینا. خب بعد آخرایی که خب از بیمارستان مرخص شد، یک هفته 2 هفته ما مشهد بودیم، اومد زاهدان با اینی که من پرونده پزشکی من که مربوط به قلبم بود خب جایی گذاشته بودم که نبینه همسرم. بالاخره یه روز تو خونه بود دیگه، اومده بود دیده بود. آخه من هی توی بیمارستان خیلی از چیزا رو به همسرم گفتم و به خواهرم، چیزایی که مربوط بود که به اونها هی میگفتم من اینو به همسرم گفتم من تو رو دیدم که قلبت مشکل پیدا کرد و همسرم میگفت که کی اونا فکر میکردن کسی به من میگه، اون فکر میکرد اون یکی به من میگه، اون فکر میکرد اون یکی دیگه به من میگه. معمولا همینطوره. آره. تجربه گر وقتی که میگه که من شما رو دیدم در کجا، چه گفتاری چه رفتاری، بلافاصله افراد هر کسی فکر میکنه دیگری به اون گفته. حالا ما چون تو تهران بودیم فقط پسر بزرگم، خواهرم و همسرم کنار من بودن، هیچ کس دیگه با من ارتباط نداشت و خیلی از اتفاقایی که مربوط به حالا به بقیه‌ام بود یا این اتفاقات، خب بقیه نبودن که دیگه برای من چیزی بگن و اینها هم که اصلا حتی دکتر قدغن کرده بود، گفته بود نگید که چی شده، حتی ماجرای بیماریمو نمیگفتم به من که من چرا اینجوری شدم، چرا آوردن من اینجا و اونها اطلاع نداشتن که خب من خودم همه چی رو خبر دارم. تا اینکه یک روز شوهرمو نشوندم و بهش گفتم که ببین نمیتونی از من قایم کنی، من همه چی رو دیدم، من اینجوری و خب همسرم چیزی جز بغض نداشت. ایشون کجا بستری بودن؟ تو همون بیمارستان، ولی توی بخشی که من بودم انگار نبودن، یعنی من میدیدم یک جای دیگه است، چون اون چیزی که من خودم رو دیده بودم یه اتاق تکی بود که من تو اون اتاق تک بودم، یعنی یه تخت بود فقط خودم بودم، ولی این جایی که همسرم بود چندین تخت بود و من فکر میکردم حتی شاید اورژانس باشه. بخش دیگه از همون بیمارستان؟ بله از همون بیمارستان بود. بله. من از اینجا دیگه یعنی من انتقال داده شدم به یه جایی که هوا خاکستری بود. من رنگایی که میگم اصلا شبیه این رنگایی که اینجا میبینیم نیست، ولی خاکستری نه، یه چیز شبیه خاکستری. زمین خاکستری بود، آسمون خاکستری بود، همه چی خاکستری بود، مثل یه زغال. من مثالی که بزنم که شبیه تر باشه، یه زغالی که ما اینو میذاریم قشنگ گر بگیره، بعد که خاموش میشه چجوری رنگش میشه، میتونم اینجوری بیان کنم رنگ اونجا رو، اینجوری بود. بعد من اینجا توی این فضا میخواستم برم جلوتر، این ندا منو نذاشت برم، گفت بری نمیتونی دیگه برگردی، بمون سر جات، یعنی منو مانع رفتن من شد. تا چشم کار میکرد آدم بودن اونجا، آدم هایی که نشسته بودن، با چه هیئتی، با چه وضعیتی؟ من صورت های اون آدم هایی که اونجا بودن رو نمیدیدم، فقط از اینجا به پایین میدیدم، به جز یه نفر که حالا من صورتش رو دیدم. این آدم ها نشسته بودن ولی من دردی که اونها داشتن اونجا رو میکشیدن درک میکردم، یعنی خودم هم انگار درد داشتم میکشیدم از درد اونها، میفهمیدم یکی یعنی دارن ناله میکنن، درد دارن میکشن. من نمیدونم چجوری بیان کنم که متوجه بشید درد او در من بود. بله دقیقاً. و قشنگ من فهمیدم که اینجا جای خوبی نیست و اینجا کسایی هستن که زندگی دنیویشون تموم شده و تو اون زندگی اینجا هستن، تو این قسمت هستن. من یه شخصی رو که دیدم، یکی از حالا بنده خدا رو من میشناختمش، این که وفات کرده بود. بله فوت کرده بود چند سال پیش. این 2 دستش بسته بود، این قشنگ 2 دستش این حالتی به سمت بالا بسته بود، با یه حالت نمیدونم چی بگم، خیلی غم انگیز،
خیلی دردناک داشت به من نگاه میکرد. های موزون این مال ایشون هم شما رو میدید؟ میشناخت؟ بله قشنگ میشناخت. به عنوان دو آشنا هم بله ما دیدیم اونجا. من سالها پیش سر یه ماجرایی وقتی که این بنده خدا فوت کردن، یکی از نزدیکان این فرد به من گفتن اینو ببخش. حالا یه موضوعی پیش اومده بود. اینقدر من از این ناراحت بودم، زبونی گفتم بخشیدم ولی دلی نگفتم. گفتم حالا به خاطری که اون فرد رو ناراحت نکنم گفتم باشه بخشیدمش. این بخشیدنای اینجوری بخوام بگم، این بخشیدنایی که ما اینجوری میبخشیم هیچ فایده ای نداره، باید از دل باشه. ولی دلی نبخشیده بودمش. اینجا که من دیدم این شخص رو، گفت منو واقعا ببخش. من صحبت نمی کرد، نه اینکه با این زبان صحبت کنه، ولی من از نگاه، با من که نگاه میکرد میفهمیدم چی داره میگه، درک میکردم. منو واقعا ببخش. خب من وقتی حالت این شخص رو دیدم که توی این شرایط بود، به خودم گفتم کاش همون سالها قبل بخشیده بودمش. از اینکه نبخشیده بودید پشیمان شدید؟ بله پشیمون بودم. وقتی اگه شرایط من بدونم که چه به سر اون فرد میاد حتما میبخشمش. بله. و خب واقعا اونجا و این نداک یعنی همه جا به من کمک میکرد و حتی اینجا به من گفت ببخش، دیدی بخشیده شدی، ببخش که بازم بخشیده بشی. و من واقعا از دل آیه موضوع اینو میگم که یعنی حتی سعی کردم هیچ چیزی از اون خاطرات قبلی توی ذهنم از اون شخص باقی نمونده باشه. همه رو محو کردم و واقعا از دل بخشیدمش. و همون لحظه که من حتی خودم زبانی نبود که صحبت کنم، با این نگاه یعنی قشنگ انگار فهموندم که من بخشیدم دیگه از دل. و اون لحظه واقعا از دل بخشیدمش. یه دستش آزاد شد. شما بخشیدین یک دست آزاد؟ یه دستش آزاد شد. و به من گفتن که دست دیگه هم به خاطر بله. شما بود؟ نه دست دیگه به خاطر من نبود، به خاطر فرد دیگه بله بود؟ به خاطر 3-4 نفر دیگه بود و یه ماجرای دیگه بود که حالا توی زندگی آزاد خودش نشده بود. است. نه. و به من گفتن که بگم به یکی از نزدیکانشون که براشون حلالیت بطلبم. و خب من البته روی گردنم نذاشتم، به یکی از فرزندان معتمدشون، یعنی میدونستم که خیلی قابل اعتماد هسته، اینو همون موقع گفتم و گفتم برید از این افراد براش حلالیت بطلبید. و جالب اینه که اون موضوعی که حالا توی زندگی خودش بود و حتی من یه اطلاع بودم ازش، فرزندش گفت درست بوده. پس شما اونجا متوجه یه موضوع دیگری هم بله. شدید که تا پیش از کما نمیدونستم، اطلاع نداشت. نه. و بعد دیگه و این رو فرزندشون تایید کرد؟ بله. و دیگه من به فرزندشون سپردم که براشون حلالیت بطلبن و امیدوارم از همینجا همچنان پیگیر باشن. بله همچنان پیگیر باشن و این موضوع رو حتما پیگیری بکنن، چون حال اون شخصی که من اونجا دیدم واقعا خوب نبود. بعد از اینجا خب تو این فواصل من باز دوباره تاکید کنم آقای موضوع که من حالا هر جایی که میرفتم می اومدم پیش اون خانم که اونجا حضور داشتن، لباس سبز داشتن، آب رو به من میدادن و من باز دوباره به جای دیگه انتقال پیدا می کردم. من خودم رو، جسمم رو، اون کالبدی که مریض بود، اون تنی که مریض بود، دیدم در یک جای دیگری. من برادر و همسرم رو توی راهروی همون بیمارستانی که آشنا بود به برای من اونجا برادر و همسرم رو دیدم. برادرم که قوم هستن، داشتن در مورد انتقال جسم من به مشهد و تهران صحبت میکردن. داداشم میگفت مشهد ببریم، همسرم میگفت نه من خانومم رو مشهد نمیبرم،
قبلا تهران رفته، اونجا توی بیمارستان سینا تحت نظر دکتر بوده، من میبرمش بیمارستان تهران و داشتن در مورد این موضوع صحبت میکردن. یه تایمی که برادر خانومم خب از قم اومده بود زاهدان بابت وضعیت خانومم که خیلی بد بود حالش، خب ما هر روز می آمدیم صبح اینا وضعیت شو، پزشکا هم که می اومدن خب سوال می کردیم از پزشک، دیدیم که حالش خیلی بده دیگه واقعا گفتیم انتقالش بدیم. با هم ما مشورت کردیم، بعد خب اون بیشتر مصر بود که ببریمش بیمارستان رضوی مشهد. گفتم اجازه میدید ایشونو بیاریم تهران؟ گفت تکونش ندید، با این ضریب و هوشیاری احتمال داره تا تهران از دنیا بره. من با پزشکی که توی مسیر مریض رو با خود همراهی کرده بودن صحبت کردم، گفتم که مثلا توی راه مریض با همین شرایط بود، یعنی سطح هوشیاری کاملا پایین بود، سطح اکسیژن پایین بود. گفتن بله مریض با تو همین شرایط هم سطح اکسیژن پایین بوده هم سطح هوشیاری پایین بوده، ما از زاهدان تا اینجا آوردیمش. برای من خیلی تعجب انگیز بود، به خاطر اینکه خیلی مریض بدحال بود و اینکه تونسته 12 ساعت راه با این شرایط اومده، خیلی تعجب انگیز بود برام. گفتم بر این اساس و اینکه مشهد امام رضا علیه السلام هست و بیمارستان رضوی هم بیمارستان مجهزیه، من پیشنهادم اینو ببریم مشهد. ایشون گفت که ضمن اینکه من خیلی باورم به امام رضاست و ایشون باید کمک به ما کنه، اما پزشک خانوم من که یه خانومی است از بیماری خانومم مطلع تهرانه، من توصیه‌ام اینه که بریم تهران. و بعد من بعد این اومدم منزل خودمون رو دیدم. خونه ما یه حالتیه که یک سمتش، یعنی دقیقاً این سمت کلا پرده خوره و سمتی که شما نشستین مبل داره و این سمت هم که پرده خوره ما یه مبل یه نفره، یه مبل 2 نفره و یه مبل 1 نفره گذاشتیم. سمتی که شما نشستید 2 تا مبل 3 نفره من گذاشتم. 3 بله 1 2 1. من باز هم از بالا می دیدم و بالاتر از سقف. بله و این سقف اصلا مانع نبود برای دیدن من همسرم رو دیدم که روی مبل 2 نفره نشسته بود. ببخشید، بالاتر از سقف یعنی شما خیابون رو هم میدیدین؟ بله. آبران، ماشین ها؟ شب بود تقریبا و آره رفت آمدی هم میشد میدیدم. رفت آمدهای خیابان همزمان داخل خونه؟ بله میدیدم. تاریکی خیابان هم مانع دید نیست؟ نه هیچی مانع دید. احتمالاً روی سقف پشت بام هم میدیدم؟ بله همه رو میدیدم. اشیا رو؟ بله همه چی رو، ولی داخل رو هم میدیدم. من همسرم روی مبل 2 نفره نشسته بود، کنارش همین داداشم که مجید آقا قم هستن ایشون نشسته بود. روی مبل 3 نفره اول داداش بزرگم بود و بعد اون 2 تا داداش کوچیکم نشسته بودن. داشتن در مورد هزینه های انتقال من به تهران صحبت میکردن. بحث 600 میلیون پول بود. همسرم داشت میگفت که من خونمو میفروشم، خانمم زحمت کشیده تو این زندگی و من خونه رو میفروشم برای اینکه خانمم ببرم تهران، حالا هزینه‌اش هر چقدر بشه انتقالش و اینا. داداش بزرگم گفت نیازی به فروش خونه نیست، اول بخوایم اون مرحله آخر هر کدوم از ماها ماشینامون رو میفروشیم تا بتونیم این هزینه رو جور بکنیم. و داشتن به کنار همسرم انگار بودن و داشتن تسلی میدادن همسرم رو و انگار میگفتن ما همراهت هستیم برای پرداخت هزینه ها. ما تو همین منزل آبجیمون آمدیم، من بودم، 2 تا از داداشام بودن و دامادم. اونجا بحث شد که احتمالاً فقط ما 10 روز بخوایم بیمارستان کسری اون موقع مطرح بود، هنوز سینا مطرح نشده بود. خب طبعا بیمارستان کسری بیمارستان خصوصی نمره 1 و هزینه های خیلی سنگینی داره. من پیشنهاد کردم که خب کسری اگه میخواید ببرید این مبلغ بین 450 تا 600 میلیون هزینه شه و حرفای دیگه هم رد و بدل شد و گفتم و بعد هم معلوم نیست باز 10 روز تمام بشه. گفتم معلومم نیست ایشون فردا به هوش بیاد و معلومم نیست تا به تهران برسه. رو بحث هزینه ها ما آمدیم اینجا صحبت کنیم. متاسفانه با این شرایط هیچ بیمارستانی در تهران حاضر به پذیرش بیمار ما نبود و تنها یه بیمارستان خصوصی هم با هزینه سرسام‌آوری تقریبا میشه گفت 600 میلیون تومان برامون برآورد هزینه کرد که ما موقعی که صحبت کردیم
داماد ما با ابراز احساساتی که داشت گفت که من همه زندگیمو فدای همسرم میکنم و در وهله اول من ماش خودرویی که دارم به همین مبلغ میفروشم و برای هزینه تصمیم گیری کردیم که اعزامشون کنیم تهران. تو این قضیه مریضی آبجی ما، داماد ما که همسرشون باشه بسیار صبوری میکرد، ولی اون روز ایشون دیگه از اون صبرشون لبریز شد و بسیار احساساتی شدن و اینجا بود که دیگه داماد ما دلش خیلی، چون داماد ما خیلی صبوره، اینجا بود که ایشون خیلی متأثر شدن و گفتن من منزل رو میدم. بعد اخوی بزرگ ما گفت کار به منزل نمیرسه، ما کمک میکنیم، اگر تهش نیاز بشه ماشینا رو میدیم، قبل از منزل اینها هست. برادر خانومم تلفن گفت نه حالا خونه تو نفروش، حالا ما هم بهت کمک میکنیم تا وضعیت مشخص بشه، عجله نکن، شما رو خونه نیازه. بعد اونجا من خب اینا رو همه رو داشتم میدیدم و خب خیلی ناراحت بودم. همسرم از روی مبل اومد پایین، اینجایی که من نشستم رو به روی برادرها نشستن، دستشونو همین دستشونو گذاشتن رو سرشون. از مبل اومد پایین رو زمین نشست؟ بله از مبل اومد پایین رو زمین نشست، دستشونو گذاشت روی پیشونیش، سرش پایین بود و شروع کرد بلند بلند به گریه کردن. توی خونه دیگه واقعا بغضم شکست. من از روی مبل بلند شدم، اومدم نشستم، گریه کردم، واقعا گریه کردم. گفتم خونه، زندگی، این مال نباشه، چون خانومم کسی بوده که از روز اول شاید ما هیچی نداشتیم، حالا اگر این خونه رو داریم، این ماشین است، این مال هست، مال اونم هست، اون باشه خوبه، اگر نباشه برای من هیچ ارزشی نداره. و من یه چیزی بگم آقای موضوع، من هیچ وقت همسرم و گریهش رو اینجوری ندیده بودم. همسرم پدرش رو، مادرش رو، 2 برادر جوانش رو از دست داده، ولی من هیچ وقت ندیدم. همسرم بسیار آدم صبوریه، بسیار آدم صبوریه. هیچ وقت حتی موقع فوت این عزیزانش ندیده بودم همسرم اینقدر اینجوری گریه بکنه، تو خودش خیلی میریخت. ولی اینجا من گریه همسرم رو با یک حالت درد بسیار زیادی که داشتن میدیدم. و باز دوباره اینجا به این ندا گفتم منو ببر، من نمیخوام، واقعا نمیخوام زنده باشم. و بازم به من گفت وقتش نیست. گفتم حداقل از اینجا ببر، نمیخوام دیگه ببینم، و من نمیخوام دیگه این صحنه رو ببینم. و وقتی که همسرم شروع کرد به گریه، داداشام هم شروع کردم به گریه کردن. خیلی برا من صحنه دردناکی بود. اصلا نمیخواستم، یعنی واقعا اون صحنه رو ببینم. و گفتم که منو ببر، حداقل از اینجا ببر منو، نمیخوام دیگه واقعا این جاها رو ببینم. و منو برد دیگه. من ادامه ماجرا رو ندیدم که اونجا چی شد. و جالب اینه که وقتی من بعدا اینو به همسرم تعریف کردم، برای همسرم، اصلا همسرم شوکه شده بود، چون میگفت دقیقاً تا حتی جای نشستنمون داری درست میگی. و من حتی بعد این اتفاق خیلی به این ندا گفتم ببر منو، من نمیخوام باشم، منو ببر. نمیخوام خانوادم اذیت بشن، نمیخوام بچه‌هام اذیت بشن، نمیخوام داداشام اذیت بشن، نمیخوام همسرم اذیت بشه. من جای بعدی که حالا حضور پیدا کردم، جسمم رو دیدم که در یک جای دیگر، یعنی بیمارستان دیگری هست. چون این در واقع اتفاق افتاده بود؟ بله. یعنی منتقل شده بود؟ بله، من منتقل شده بودم به تهران و خودم رو دیدم که یعنی همون حالا جسمم رو دیدم که روی تخته دارن میبرن با عجله، انگار حالش خوب نبود، یعنی حال جسمم خوب نبود. من تختم و روی تخت که بودم، اگر شما اون جایی که بودم و در نظر بگیرید، اینجا یه دیوار بود، تختم رو اینجوری قرار دادم و سر من این سمت بود. این همون تختیه که خانم اربابی بستری بودن اینجا.
این جلوی پام، یعنی اینجا که سرم بود، روبروم یه حالت پرده بود. پسر من، پسر بزرگم، سمت راست من وایستاده بود، چون سرم کنجا میشه سمت راست من میشه. یه پرستارم سمت چپ من وایستاده بود. قد پرستار تقریبا کوتاه بود. من میدیدمش که حالا داره با خیلی عجله ریه‌مو ساکشن میکنه. من اصطلاحات پزشکی رو بلدم، چون مادرم قبلا مریض بوده. خب خیلی میدونم که چجوریه. قشنگ داشت مایه از تو روی ریه‌م میکشید. پسرم که سمت راست من بود اومد توی صورتم رو نگاه کرد. من اینا رو از بالا میدیدم. توی صورتم رو نگاه کرد، اشکاش ریخت. بعد دوباره صورتش رو اونور کرد. یه پایه سرم کنار پاش بود. پایه سرم رو گذاشت اونورتر، اومد نزدیکتر بهم. دوباره تو صورتم رو نگاه میکرد، گریه میکرد. پرستار همسرم رو گفت بره اونور پرده وایسته و خودش پرده رو از اون سمت، یعنی از سمت شما اگه بگیریم، کشید به این سمت. یه مقدار کم از پرده از این قسمت باز موند که همسرم اون پشت وایستاده بود و داشت جسم من رو میدید و همسرم هم دقیقا حالت ناراحتی داشت و اشک تو چشماش بود. انگار واقعا حال جسمم خیلی، حال اون جسم خیلی بد بود. بعد از اینکه مادر رو آوردن از آمبولانس و وارد شد و روی تخت بیمارستان انتقالش دادن از روی تخت آمبولانس، من، پدر و خاله در کنار تخت وایستاده بودیم که پدر و خاله رو از اون محوطه تخت انتقال دادم بیرون. گفتم بریم بیرون که میخوایم ساکشن رو انجام بدیم. من موندم، داشتم از روبرو تقریبا از کنار تخت به چهره مادرم نگاه میکردم که یکی از پرستارها، هم کسی که در حال ساکشن بود، گفت که پایه سرم رو در واقع از اون قسمت این ور بذار، که من گذاشتمش این ور و هم درگیر این کارهای این چنینی بودیم که رفتم از پشت پرده پیش پدرم. من اینجا یعنی دیگه من به یه مرحله رسیده بودم که همش میگفتم منو ببرین، چرا منو میذارین، ببین همه اذیتن. هی به این ندا میگفتم تو رو خدا منو ببرین، میخوام بمیرم. و اون ندا میگفت وقتش نشده، یعنی فقط میگفت وقتش نشده. از اینجا من دیدم که جسمم رو بردن جای دیگری، یعنی در یک فضای دیگری از بیمارستان. و این بیمارستان و این جاهایی که من از این بیمارستان میدیدم قبلا ندیده بودم و میدونستم کاملا من به یه جای دیگه منتقل شدم. اینجا که آوردن منو، یه حالت اتاق مانندی بود که یه تخت بیشتر نبود. منو گذاشتن روی تخت، سرم این قسمت بود، این سمت تمام دستگاه ها بود و حالا این روبرو هم که سمت پاهای من بود، روبروش شاید 6 تا 7 تا تخت بود که این اونجا کدوم بیمارستانه؟ این بیمارستان سیناه که حالا بعد من کمای خودم که رفتم ICU بیمارستان سینا بود. من خب قبل از اینکه این اتفاق برام بیفته موهام خیلی بلند بود، خیلی بلند بود، تا نزدیک کمرم بود. متاسفانه به علت عدم رسیدگی تو بیمارستان زاهدان، من شاید 10-15 روز اونجا بودم، من اصلا حمام نکرده بودن، بعد موهام اصلا نبافته بودن، اصلا هیچ، موهای من همه گره خورده بود و اینجا چون نوار مغزام خوب گرفته نمی شده مجبور میشن موهای منو کوتاه کنن، از همسرم رضایت میگیرن و موهای منو خیلی کوتاه میکنن، یعنی در حد مردونم کوتاه‌تر میکنن موهای منو. من این خانم خب اون لحظه که موهامو کوتاه میکرد من دیدم که موهای منو داشت قیچی میزد. موقعی که من دفعه بعدی که رفتم بیمارستان تا دیدمش گفتم داشتی موهامو چرا موهام اینقدر کوتاه کردی؟ من گفت به خدا من از شوهرت رضایت گرفتم، موهاتو کوتاه کردم. من هرچی که به من گفتن اجرا کردم و شوهرت رضایت داده، مجبور بودیم اینقدر کوتاه کنیم و اینا. تازه بعد یکی از پرستارا، حالا نمیدونم که همون موقع، یعنی
بعدش که من رفتم بیمارستان گفت تازه ما می‌خواستیم ماشین بکنیم، حیف دیدیم خیلی مات بلنده، گفتیم یهویی سکته می‌کنی ببینی سرتو ماشین کردیم دیگه. مردونه موهاتو کوتاه کرد. مردونه دیگه شما فکر کنید کچل کرده بودن. یعنی من وقتی موهامو دیده مثلا شوهرم اینا فقط غصه‌شون این شده بود که بعد که من حالا هوشیاریم رفته بود بالا که این به هوش بیاد موهاشو ببینه، از این مریضیش چیش نشده ولی از این موهاش ممکنه یه کاریش بشه. یعنی اینقدر نگران بودن. و جالب اینه که من توی آی سی یو که قشنگ هوشیار بودم هی میگفتم پرستار میگفت دستمو اول میبردم قشنگ میخواستم ببرم بالا که به موهام بزنم، خب دستم توان نداشت دیگه، از نظر عضلانی من خیلی ضعیف شده بودم، اصلا نمیتونستم ببرم بالا. بعد اومدم تو بخش آبجیمو میگفتم که به من آینه بده، نمیداد. میگفتم دوربین گوشیت میگفت که خراب شده. میترسیدن که مثلا من موهامو ببینم که کوتاه شده. یه چیز جالب دیگه ای که خانم اربابی اون روزی که اومدن پیش ما گفتن که از من پرسید، گفتش که چرا موهای منو کوتاه کردین؟ چون من دیدم که یه نفر داشت موهای منو کوتاه میکرد، بعدش که رفتم خیلی قصه خوردم. گفتم که ببینید ما مریضایی که مثلا تشنج میکنن و اینا، ما مجبوریم به خاطر اینکه نوار مغز بگیریم، این لیدای نوار مغز رو باید وصل بکنیم و ازش نوار مغز بگیریم، مجبور شدیم و ما این اجازه رو البته قبلش هم از پسرتون هم از همسرتون گرفتیم. گفت من خیلی قصه خوردم سر این، چون میدیدم دارین موهامو کوتاه میکنید. اینم برای من جالب بود که خب اینم دیده بود، حالا این که حالا چجوری و اینا رو من نمیدونم، ولی اینم برای ما تعریف کرد. بعد دیگه داشتن لوله ها رو عوض میکردن، یه چند نفر اونور داشتن آمپول انگار تزریق میکردن و من یک آن احساس کردم که انگار رفتم و همه با عجله داشتن، یکی رو سینم فشار می آورد، انگار مثلا وضعیت قلبم خراب شد. من واقعا اینجا شاید من جسممو چندین جا دیدم ولی اینجا دیگه تحمل دیدن نداشتم و به این ندا گفتم منو ببر و دیگه هم نیای اینجا. و بازم ندا و میگفتم بریم منو ببر دیگه، نگاه دارم منو ببرین دیگه بمیرم، و بازم میگفت وقتش نشده. چرا فکر میکردید ایشون میتونه شما رو ببره؟ من نمیدونه، فکر نمیکردم ایشون میبره، میگفتم ایشون قطعا یه اتصالی به خدا داره، یه ارتباطی داره. بله، و میتونه واسطه بشه، یه واسطه بشه برام. و دقیقا اینا همش ازش میخواستم و ایشون میگفتن نه وقتش نیست. و من میدونستم که ایشون فقط راه ارتباطی من با خداست و خودشون نمیدونم، بله وصله و خودشون نمیتونن کاری بکنن. و دیگه من از اینجا که رفتم دیگه تقریبا بر نگشتم تو این شرایط جسمم رو ببینم. از اینجا من وارد این جایی شدم که ارتفاع خیلی بالا بود و همه جا تاریک بود، ظلمات. زمینم کلن پوشیده از سنگ بود که سنگای ریز و درشت نوک‌تیز داشت و همه سیاه. من اونجا یعنی درکی که خودم کردم و این راهنمایی که حالا این ندا به من راهنمایی که یه جای دیگه ای بود که انگار یه تعداد از مردگان، یعنی کسایی که حالا زندگی دنیویشون به پایان رسیده بود، وفات کرده بودن. بله وفات کرده بودن. بعضیشون رو میشناختم آقای موزون. مثلا یکی از اون افرادی که من میشناختم به این شکلی که من میگم بود، من به اون شکل میدیدمش.
من اینجا احساس کردم درد و رنج و عذاب این افراد سخت‌تر از اونایی بود که اون جای دیگه بودن، جای قبلی. این فرد که من میشناختمش بدنش به شکل قورباغه بود، یه ظرف پر از لجن دستش بود، یعنی اینو لجن میکردن میدادن دستش، میبرد یه مسافتی میریخت، مجددا خالی که میکرد میومد دوباره این ظرف رو پر میکرد، باز میبرد خالی میکرد و به دفعات این رو تکرار میکرد. خیلی بوی بدی میداد آیه موضوع، خیلی من حس میکردم بوشو، اینقدر که من توی این شرایط با اینکه جسمی برای من وجود نداشت من نمیتونستم، یعنی این بعد دیگه من نمیتونست تحملش کنه. و بعد من پرسیدم این چرا اینجوریه، میشناختمش این فردو. گفت این حلال و حرام رو از هم جدا نمی کرده، حرام وارد خونش می کرده، پول حرام، مال حرام. و اتفاقا اون فردی که توی مکان قبلی که من دیدم که یک دستش آزاد شد، اونم یکی از اون موضوعی که به من گفتن که به خانوادهشون بگم در مورد همین کم فروشی بود. یکی از گناهان بله که گفتن ایشون هم کم فروشی، ظلمات براش رفع مظالم بشه و یا یه جوری ادا بشه، یه جوری بالاخره علاوه این موضوع بود. میخوام بگم که واقعا حلال و حرام خیلی حساب کتابش سخته، همونجور که حق الناس سخته. و من به شخصه این فردی که دیدم و یعنی دیدم چه شرایطی داره اونجا و چه دردی رو تحمل میکرد. یعنی هر بار که این ظرف رو میبرد خودش بدنش شکل قورباغه بود ولی خمیده تر میشد تا حدی که حتی صورتش نزدیک بود بره تو ظرف. شما ببینید اون ظرف هم چقدر بوی بدی میداد، اون چیزایی که توش بود چقدر بوی بدی میداد. همون حلال و حرام ها بود. بله همون حلال و حرام ها بود. بعد من یه بنده خدای دیگه ای رو دیدم، اونم میشناسم، اونم فوت کرده. این فرد یه چیز سنگین بالای سرش بود، زبانش بین دندوناش بود، هر بار قطع میشد بعد دوباره باز زبون میرفت سر جاش دوباره قطع میشد. من اون فرد رو میدونم که شخص بسیار نمازگزاری بوده، تا وقتی هم فوت کرده یک رکعت نمازش قضا نبوده، یعنی اینو با اطمینان میگم. و اتفاقا برای من خیلی جای سوال شد اون لحظه که مگه نمیگن که مثلا کسی که نماز میخونه گناهاش بخشیده میشه، چرا الان این شرایطو داره؟ و خب این صدایی که اینجا بود به من گفت که این به نماز به وقتش رسیدگی میشه، اما این فرد بددهنی بوده، آبروی مؤمن میبرده و تهمت میزده. و من خودم میدونم که این خصوصیات اون شخص داشته، ولی فکر نمیکردم واقعا به خاطر اینا، چون مثلا همیشه تو تصورم بود که این نماز گذاره، خیلی به نمازش اهمیت میده، خب این جنبه اعمالش رو نمیدیدم. به نماز سر وقتش رسیدگی میشه اینا هم رسیدگی میشه، اما الان باید بددهنی و تهمت زدن رو، آبرو بردن رو. بله دقیقاً. ولی جالب اینه که موضوع من تو همین فضا افراد زنده رو هم میدیدم، اونایی که زنده بودن ولی انگار اینجا بودن، داشتن به نوعی درد و رنج میکشیدن. یه مثالش رو بزنم. افراد زنده؟ بله افرادی که زنده بودن. من شخصی رو دیدم که الان زنده است. بله. هست، داشتن دهنش رو با سیم داغ میدوختن. من فکر کردم مرده، گفتم خب من که تو این شرایطم شاید تو این فاصله این شخص فوت کرده. این ندا به من گفت نه، این
شخص زنده است، فوت نشده، ولی تمامی آدم ها در یک کالبد دیگه اینجا حالا توی شرایط های مختلف، توی مکان های مختلف بر حسب اون حسابرسی اعمالشون میشه. ناسوت و ملکوت پدیده ها، جهان های موازی، یعنی این، نه اون تخیلاتی که در فیلم های هالیوودی مشاهده میکنید. و خب اون فرد داشت دهنش دوخته میشد. بعدن که من به هوش اومدم، ایشون رو که دیدم، گفتن آره من با همسرم بحث و جدل میکنم، گاهن حد و حدودا رو رعایت نمی کنم و همیشه میدونم که سر این موضوع شاید فرد بسیار مؤمنی هم هست و اتفاقا اینقدر آدم انتقاد پذیری بود که اصلا ناراحت نشد. گفت اتفاقا خوب شد به من گفتی این موضوع رو که من صبرمو، بله من گفتم اینو و گفت که نگران نبودین برخورد بشه باشه؟ نه، میدونستم اخلاقشو، میدونستم بسیار منش بالایی داره و میدونم درک بالایی داره و اینقدر به خدا نزدیک هست که این موضوع ها رو نذاره توی فاز دیگه و بگه که نه شاید من، یعنی میفهمید، درک میکرد این چیزا هست. بله، دیندار، منش بالا، آره. ولی با همسرش آره. بددهنی میکنه. و اتفاقا به من گفت خوب شد اینو گفتی که من از این به بعد صبر رو پیشه کنم و اینم رفع کنم از این اخلاقم. صبوری نمیکرد و بددهنی. بله دقیقاً. و خب من از اون فضایی که اونجا بودم دیگه بعد اومدم، من اومدم آقای موزون یه جایی، یه سالونی بود پر از گل بود، گلای رز سفید بود. خودم رو اونجا دیدم. اون ظلمت ترک شد؟ بله ترک شد. اینجا روشن بله. بود؟ بله خیلی زیبا، روشن زیبا. بله زیبا و پر میز بود، میزا روشون پر گل رز سفید بود و خودم رو دیدم انگار 30 خورده سال بیشتر نداشتم، خیلی جوانتر از الان خودم بودم. چند نفر داشتن لباسی برای من آماده میکردن که روش 1000 قطعه طلا میذاشتن، یعنی 1000 قطعه طلا روی این لباس داشت کار میشد و اگر یه جوری هم بود که یه جایی چند تا از این قطعات ریز طلا بود، خیلی کوچولو بود، افتاد و هیچ کس رو اجازه نمیدادن که برداره، یعنی اگر کسی از این قطعات طلا برمی‌داشت دستشو قطع میکردن. حتی روی موهای من موهای خودم رو به همون بلندی که قبل بود میدیدم، حتی روی موهای من از این قطعات طلا گذاشته بودن. تمام لباس من طلایی بود و تماما با این قطعات طلا پوشیده شده بود و من اونجا فکر کردم خب دیگه خدا رو شکر دیگه رفتم، دیگه تموم شد، از این دنیا رفتیم به این دنیا. ولی به من گفت که ندایی که به من گفت واقعا میخوای بری؟ گفتم که آره. گفت فرصت انتخاب داری، 2 جا میبرمت، بعد انتخاب کن که میخوای بمونی یا بری. من یه جا، یعنی من احساس میکردم تو فضای محدوده شهر خودم هستم، اما اینکه کجا دقیقا بودم و نمیدونستم، ولی صدایی رو میشنیدم که میگفت دختر قشنگ من، مادر قشنگ من، نمیخوای پاشی؟ میخوای باز مادر داغ دیگه ای ببینه؟ برادر من خیلی جوان بودن که فوت شدن، میگفت میخوای باز مادر داغ دیگه ای ببینه؟ بلند شو مادرک من، پاشو دختر قشنگم، به چی اینجا خوابیدی؟ چرا اینجا دراز کشیدی؟ صدای مادرم بود و دقیقاً یعنی همه تایید میکنم مادر من همینا رو موقعی که
بیمارستان بالای سرم اومده و وقتی که من انتقال میدادم به تهران بالای سرم میگفته. صدای مادر رو به شما رسوندن؟ بله، صدای مادرم رو به من نشوندن. 14 سال توی منزل من زندگی میکنه. من صبح که میرفتم بیمارستان و شب که برمیگشتم گریه میکرد، با خدا راز و نیاز میکرد، همش میگفت خدایا دخترمو برگردون، دختر قشنگ من چرا بر نمیگردی، چرا نمیای در رو برون باز کنی، چرا به من سلام نمیدی، چرا نمیای بچه ها رو جمع کنی دوره برم. روزش قرار بود مامانو بیارن 1-2 روز قبل از اعزام آبجی به تهران و من منتظرشون بودم جلوی آسانسور. داداشم که قم زندگی میکنن همراهشون بود، ایشون اومدن و من با کمک داداش مامانو بردم پشت پنجره ICU. موقعی که بردیمش کنارش وایستاده بودم، سمت راست داداشم وایستاده بود، سمت چپ بدنشون من، دستشم تو دستم بود. دیدم داره پشت همون شیشه تکیه داده سرشو و گریه میکنه که دختر قشنگم چرا چشماتو باز نمی کنی؟ دختر نازم چرا جوابم نمیدی؟ بیدار شو، من اومدم بالا سرت. و من در این حالت صدای مادرم رو شنیدم و بعدش اومدم جای خونه خودمون. اونجا خیلی دلم شکست، گفتم واقعا نمیخوام مامانم این دفعه داغ ببینه، یعنی به خودم اینو داشتم میگفتم. اومدم جای خونه خودم، دخترم رو دیدم. من یه دختر بیشتر ندارم، بزرگتر از الانش بود، انگار چند سال بعد بود، تنها بود تو خونه. رفت تو اتاقش، حتی داشت گریه میکرد، میگفت خدای چرا مامان من ازم گرفتی، چرا منو بی مادر کردی، من نمیخوام من مامانم رو میخوام، من نمیخوام تنها باشم. خیلی داشت بد گریه میکرد، خیلی. اینقدر تنهایی اون لحظه دخترم دردناک بود که حتی منی که شاید غیر از من کسی دیگه هم اون دختر من رو میدید واقعا دلش میسوخت. و اون لحظه من گفتم پسرام میتونن گلیمشون عذاب بکشن، دخترم چی میشه؟ بعد این ندا به من گفت هنوزم میخوای بری؟ گفتم نه دیگه نمیخوام برم دیگه. وقتی اینو گفتم به خاطر مادر؟ به خاطر مادر و دخترم. و به خاطر دختر؟ بله. یعنی به خاطر مادر و به خاطر مادر بودن خودتون؟ بله. به خاطر 2 مادر؟ بله دقیقا به خاطر 2 مادرانگی. دقیقا. و من مطمئنم اگر منو میرفتم مادر خودمم قطعا یه اتفاقی براش میافتاد، چون خودش قلب ضعیفی داره، آدم مریضیه و دیگه واقعا نمیخواستم مادرم اتفاق دیگه براش بیفته. وقتی من اینو گفتم دیگه یه لحظه اومدم تو اون اتاقی که اون خانم سبز پوش بود و اونجا به من یک پیاله آب داد این دفعه و انگار روز 7 بود که من اونجا این خانم حضور داشت. یک پیاله از همون آب، یک پیاله آب داد به من، یک کاسه سنگی خیلی زیبایی بود. پایان 7 روز سقایت. بله. و باز رفع تشنگی. بله. این همون آبی هست که به تن میرسه، به من میرسه. بله دقیقاً، به تن میرسه و به منم میرسه. من آب رو که خوردم خودم حس کردم آخرین باریه که حضور حضرت عباس رو کنار خودم حس می‌کردم. تو این فاصله همش هر وقت می اومدم آب می‌خوردم حضور آقا رو حس می‌کردم، ولی دیگه فهمیدم دیگه الان این آبو که خوردم قراره برگردم و این آخرین حضور آقاست که من کنار خودم حس می‌کنم. و خب من نمی‌خواستم این صحنه رو یعنی این لحظه رو از دست بدم. من دارم 4 نسل میبینم خانم اربابی، مادر بزرگ در کنار نهری که سقایتش از حضرتی است که ایشون ارادت داشتن. مادر بزرگ. بله. مادر که دخترش رو میخواد برگرده. بله. شما که مادر دخترتون بله. هستید به خاطر دختر. بله دقیقاً. و دختر که مادر نسل آینده است. 4 مادر رو دارم میبینم که این زنجیره چه مادرانه برای برگشت شما همه تلاش میکردن. و بعد من وقتی این آب رو خوردم جسم خودم رو پایین پای خانم دیدم،
یعنی قشنگ جسمم انگار گذاشته شد، با همون حالتی که لوله ها بود. خانم اومدم پایین، یک روسری سفید سر من کردن و من به آنی وارد جسمم شدم و دیگه از اون فضا و مکان خارج شدم. از اون ظلمت بله. رسیدیم به یک روزستان، و بعدم جایی که روز بود و سپیدی و موهای زرین و بعد اون آب شفابخش، آب زلال و برگشتیم. روایت از شب به سپیدی رسید، پایان شب سیاه سپید شد و باز ما به صبح رسیدیم. خداوند صبح رو قسم می دهیم به صبح هنگامی که تنفس می کنند. همیشه پایان گفتگو با مهمان برنامه هست و با بینندگان بیناضمیر. من اجازه می خوام این بار با خالق بینندگان گفتگو کنیم. خدایا خداوندا، تو را قسم می دهیم به صبح هنگامی که تنفس می کنند ما را از ظلمت برهان. خدایا خداوندا، همه آنها که زیر این چراغ‌های روشن و خاموش شهر هستند، همه ما را به روزستان‌ها، به سپیدستان‌ها، به زرستان‌ها، به زیباترین و زلالترین آبهای شفابخشی که در زیباترین نقاط عالم هستی برای ما قرار دادی و ما را به آن وعده دادی برسان. خیلی خوش آمدید خانم. سلامت باشین. از اینکه سر این قرار حاضر شدید سلامت باشین. قدردان حضور شما هستم. به همه زاهدانی ها سلام ما را حضوراً برسانید. سلامت باشین. ما هم از قاب همین برنامه عرض سلام و ارادت داریم خدمت عزیزان سیستان و بلوچستان و برای اینکه قرار دیگری باشد اجازه میخوام که با حضرت عالی و بینندگان بیناضمیر برنامه قرار بذاریم دفعه بعد در همان روزستان ها، سپیدستان ها، زرستان های عالم انشاءالله همدیگر رو ملاقات کنیم و برای رسیدن به این قرار خیلی باید تلاش کرد. نیت پاک، رفتار پاک، گفتار پاک، انشاءالله به این قرار بعدی هم برسیم. خیلی خوش آمدید و بیقراریم تا وقت قرار. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودین خلق و تو بودی، نبود خلق و تو باشی، نه به جنبی نه به گردی،
نه به کاهی نه فضایی، همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی، نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی.